یه ویدیو کوتاه ضبط کرده بودم درباره این که توی سینما روز فیلم میگیرن و تبدیلش میکنن به شب. خیلی گفتن که چطوری این کارو میشه توی نرم افزار کرد و آموزششو بذار. این ویدیو آموزش تبدیل روز به شبه. Everybody know. سلام، خوش اومدیم به موویلا. من حسین وکیلی ام و اینجا قراره که یه آموزش نرم افزاری داشته باشیم درباره اینکه چطوری میشه روز رو توی فیلم‌ها تبدیل به شب کرد. اصطلاحاً day for night، اصطلاحی که برای فیلم‌ها وقتی قراره که روز فیلم برداری بشه و توی پست پروداکشن، پس تولید، حالا تدوین و جلوه‌های ویژه و رنگ و نور و اینا تبدیل بشه به شب و کارمونو از جهاتی راحت کنه که حالا بهتون توضیح میدم چرا. قبلش فقط اگر که دوست دارید ویدیو رو حمایت کنید، لایک کنید، شیر کنید، برای دوستاتون بفرستید و اگر کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردید این کار رو زودتر انجام بدید. این ویدیو رو دارم تو گرمای زیاد تابستون ضبط میکنم، برای همین کولرمون روشنه. میکروفونی که دارم باش صدا رو ضبط میکنم بویا XM6 که قبلا دربارش توضیح دادم، ویدیوی معرفیش هم اینجا براتون میذارم اگر که دوست داشتید تهیهش کنید. میکروفون مقرون به صرفه خیلی خوبیه. توی سینما نورپردازی توی شب میتونه دردسرای خاص خودشو داشته باشه. اینکه شما قرار باشه یک فضای بزرگی رو روشن کنید و به اندازه خاصی و با ملاحظات خاصی، خب سختی خودشو داره و حالا بعضی میگن شبکاری سخت‌تره یا هزینه‌های آفیش شب عوامل و تجهیزات و اینا بیشتره. توی تاریخ سینما و فیلم‌های قدیمی تر همین رو میبینید، خیلی اتفاق جدیدی نیستش. شما چه فیلم‌هایی یادتونه که این اتفاق افتاده؟ من مثلا فیلم به وقت شام یادمه تو فیلم ایرانی که انقدر خوب نبود، یعنی انقدر به دلم نشست، انقدر مشخص بود که این روز فیلم برداری شده و حالا تبدیل شده به شب، تو ذهنم مونده. فیلم مدمکس که نسخه امسالش هم اومد، اونم همینطور، چه حالا توی فیوری رود و چه توی فیلم امسالش، هر دو نسخه تبدیل روز به شب دی فور نایت رو داشته فیلم. اما این اتفاق چجوری تو نرم افزار میفته؟ توی نرم افزارهای رنگ و نور مثل نرم افزار داوینچی خب امکانات نسبتا زیادی برای این کار دارید، یا مثلا حتی نرم افزاری مثل افتر افکت یا نرم افزارهای مختلف دیگه. اما میخوایم سادهش کنیم و این کارو به راحتی تو نرم افزار پریمیر انجام بدیم. قاعدتا وقتی روز تبدیل به شب میشه توی فیلم برداریمون باید یه نکاتی رو رعایت کنیم. نکته اول اینه که جوری نور بدیم که وقتی قراره رنگ ها و نورها تبدیل به فضای شب بشه چیزی غیر واقعی نباشه. مسئله اصلیمون شاید آسمون و نور خورشید باشه. ما نباید توی تصویرمون خورشید رو در آسمون ببینیم، چون وجود خورشید به عنوان یک منبع قوی خب کارمون رو خراب میکنه. توی حذفش باید کاملا آسمون رو تغییر بدید، ورش دارید و اصلا زاویه وجود خورشید مشخصه تو. پس نکته اول اینه که حواستون به خورشید باشه. نکته دوم اینه که اگر که سایه ایجاد میکنه نور خورشید، ممکنه روز آفتابی تابستون سایه های تند ایجاد کنه. قاعدتا باید منطق نورپردازی ما این باشه که منبع نور ما جای قرار داره که توی روز خورشید قرار داشته. مثلا میتونه این منبع نور توی حالت عادی توی بیابون مثلا ماه باشه، ماه منطق داره. نکته سوم اینه که حواستون باشه توی تصویر داینامیک رنج خوبی داشته باشید، با تا جایی که دوربینتون این امکانو میده تصویرتون رو خام، لاگ و با فرمت هایی که قابل ایجاد تغییرات زیاده ضبط کنید. تصویرتون رو اوور و آندر نکنید. اوور یعنی جاهایی از تصویر به سفیدی مطلق بزنه و آندر یعنی جاهایی از تصویر به سیاهی مطلق بزنه. یعنی حواستون باشه که طیف متوسطی از نورها رو بگیرید. اگر یه جایی سفید مطلق باشه نمیشه وقتی شبش بکنید نورشو بگیری، و اگر جایی هم مشکی مطلق باشه همچنان مشکیه و
نمیتونی باز روش کار انجام بدی. برای همین رنگ ها و کنترل نورها برای اینکه بهتر بتونیم روشون کار کنیم حواسمون باید باشه که تاثیرمون اوور و آندر نشه. اینم نکته آخری که به ذهنم میرسه. اما شب چی داره که روز نداره؟ شب یک فضای تاریک داره. اولین نکته‌ای که باید توی شب رعایت کنیم تاریکیه. نکته دیگه اینه که فضای رنگی شب به آبی میزنه، سردتر رنگا. نکته سوم تفاوت رنگی شب، رنگ‌ها گرفته شده تو شب، یعنی سچوریشن و غلظت رنگایی که شما میبینید توی شب کمتره، اونقدر تصویر پررنگ نیست. توی شب ما تصویر کم رنگ تری میبینیم تو جایی که نور کمه دیگه. بیایم توی نرم افزار ببینیم که چه مراحلی رو باید بریم که حتی شما نتیجه‌ای بهتر از اون چیزی که توی مثلا فیلم به وقت شام یا حتی مد مکس دیدید به دست بیارید. ادعای دیگه بریم ببینیم از پسش برمیایم یا نه. خب این همون فیلم خامیه که من روزو تبدیل کردم به شب. مرحله اول میام اینجا توی افکت ها سرچ میکنم day for night و همونطور که میبینید افکت های پلاگین های BCC رو من قبلا نصب کرده بودم. اگر که پلاگین های BCC رو ندارید، چون رو پریمیر به صورت پیشمرد نیست، باید شما خودتون نصبش کنید. توی کانال تلگرامم من گذاشتمش، میتونید که BCC رو از اونجا نصب کنید. BCC رو که نصب کنید توی پلاگین اول مرحله‌مون اینه که day for night رو اضافه کنیم، اما بهتره که ما همینجوری نکشیم بندازیم روی خود فیلممون. یه دونه لایه adjustment layer من از توی پروژکتم میسازم، نیو آیتم، کلیک راست نیو آیتم و adjustment layer. adjustment رو حالا روی لایه خودم میکشم و میندازم و افکت BCC رو day for night رو میندازم روی همون adjustment هم. این حالت کلیه که افکت داده. چی کار کرده اینجا؟ یه ذره تصویر رو رنگاشو گرفته، یه ذره فضای آبی داده و توی این افکت کنترلمون اگر دقت کنیم میبینیم که اینجا یه دیفیوژنی داده، یه در واقع تاری و یه بلری به کار داده و خب این در واقع تار دیدنه توی شب حس میشه، یعنی یک فرایند درستیه انگار. اما من همچنان به تنهایی با این پلاگین نمیتونم به نظرم به شب برسم، گرچه حالا یه سری پیش‌فرض‌ها هم داره. این پلاگین رو من در واقع چشم این ادجاستمنت رو خاموش میکنم، این لایه رو، که کار دیگه ای بکنم. یه ادجاستمنت رو حالا آلت رو میگیرم کپی میکنم، روی ادجاستمنت دومم افکت BCC رو پاک میکنم، میام صرفاً توی لومتری کالر و از قسمت لومتری کالر اول اصلا خودم یکم ور برم ببینم میتونم تبدیل کنم این روز رو به شب. اگر اکسپوژر رو بیارید پایین، یه مقداری نور کار رو به صورت عمومی بگیرید، کنتراست رو ببرید بالا یا پایین، باید امتحان کنیم. هایلایت های ما کم میشه، شادو های ما، سایه های ما یه مقداری کم میشه، بخش وایت تصویر روشنایی کم میشه و کلا نور تصویر ما این شکلی کم میاد بالا. حالا کنتراست رو ببینیم، به نظرم میاد کنتراست رو نباید خیلی ببریم بالا، چون تفاوت بخش روشنایی و تاریکی تصویر منقدر توی شب نیست، همه جا یکسان تقریبا تاریک میشه. اما توی بخش رنگش کالر تمپرچر رو، یعنی دمای رنگی رو ما به سمت آبی نزدیک میکنیم. این کاریه که خیلی تأثیرگذار روی ساخته شدن فضای شب. این کاریه که حالا ما صرفا توی بیسیک کارکشن نرم افزار پریمیر تو لومتری کالر انجام دادیم. برای اینکه خب این کار رو بهتر انجام بدیم میتونیم بیایم مثلا توی بخش کریتیو هایلایت ها رو، یعنی نقاط روشن‌تر رو ببریم مثلا به سمت یه مقداری آبی و شادوها رو در واقع جای تیره تصویر رو هم کمی همینطور. حالا اگر هایلایت ها رو باش مخالفش عمل کنیم، یه مقداری جاهای
در واقع آبی تصویر، جای روشن تصویر به سمت رنگ‌های دیگه بره، بهتره که به آبی بره. مثلا آسمونمون اگر ببینیم اینجوری شاید بهتر باشه. خب اما خود پریمیر هم به ما یک کالر لوکاپ و یک لومتری کالر آماده پیشفرض برای شب میده. دوربین من اینجا پاناسونیکه. حالا من این لومتری کالری که ساختم و فعلا پاکش میکنم. دوربین من پاناسونیکه. توی افکت های دی فور نایت اگر دی رو بزنید بعد عدد 4 اینجا توی لومتری پریست ها میبینید که خودش یه سری پریست آماده برای دی فور نایت داره. حالا مدل دیگه نوشته. من تست کردم اینجا مثلا دوربین 7D یا 5D کنون به رنگ و نور دوربین پاناسونیک من میخوره که البته بهتره که تصویرمونو با حالا فرمت های لاگ و خام و هر چقدر که داینامیک رنج بالاتری بتونیم ضبط کنیم این اتفاق بیفته. اینجا دوربین من خیلی در واقع داینامیک رنج عجیب غریبی نداره تو ضبطش. دی فور نایت 5D مثلا میندازم روی ادجاستمنت لیرم، یه همچین چیزی ایجاد میشه. میرم تو لومتری کالر و اینجا از لومتری کالرم اون کارهایی که داشتم قبلا میکردم و حالا یکم دوباره انجام میدم. مثلا دوباره یکم اکسپوژر رو کم میکنم، کنتراست رو میارم پایین تر، هایلایت ها کم شه، شادو ها کم شه، بخش وایت خیلی کم شه و تصویر هم به سمت تمپرچر آبی کم بره. حالا توی کریتیو میایم و اینجا باز هایلایت ها رو و شادو ها رو به سمت آبی میبریم. خب این کار که انجام دادم الان نگاه میکنم اگر که لایه قبلی من BCC هم روشن شه بیاد روش یه همچین حالتی میده، یعنی فضای خیلی آبی تصویر من گرفته. خب انقدر شب همچنان آبی نیست، این یه گالون رنگ آبی نفتی حالا آبی سیر روش ریختن، ولی بهتره که بیام اوپاسیتی لایه BCC، لایه که ادجاستمنت BCC روشه رو بذارم روی 50% و اوپاسیتی لایه دومم رو هم بذارم روی مثلا 50% کمه، روی 80% و یه مقدار همچنان از رنگش از نورش بکاهم کم کنم تا باز اون گرفتگی نوری که توی شب داری ایجاد شه. اما یه نکته خیلی خیلی مهمی که شاید فراموش کردم بهتون بگم، بحث سچوریشن و در واقع غلظت رنگی که تو شب پایین میاد. ما باید سچوریشنمونم تا حد خیلی خوبی بیاریم پایین. حالا من اینجا روی 0 نمیارم ولی نزدیک به در واقع رنگ خنثی شدن و بیرنگ شدن یه همچین فضایی رو ما میتونیم ایجاد کنیم. من احساس کنم یه ذره همچنان اکسپوژرش کمه. بله، برای اینکه یه ذره باز آبی تر شه من BCC رو مثلا میارم روی 60%. آره حالا شاید تصویر بهتری شد. اگر که اینجا FX رو فعال کنم از توی پروگرام ببینید که قبل عمل و بعد عمل چقدر تغییر کرد و ما تقریبا رسیدیم به یک شب قابل قبول. حالا من چشم این دوتا لایه ادجاستمنت رو خاموش میکنم، میخوام آسمونم رو توی شب تغییراتی بهش بدم. مثلا فرض کنید ستاره بذارم، ماه بذارم و خب این کار رو راحت انجام بدم بدون اینکه بخوام مثلا خیلی درگیر این بشم که ماسک انجام بدم و سختی های این شکلی. چون آسمون رنگ آبی داره میتونم بیام توی لایه خود فیلمم افکت اولترا کی رو اضافه کنم و رنگ آبی رو انتخاب کنم و بیام اینجا رنگ آبی رو حذف کنم. در واقع کاری که توی کروماکی انجام میدیم، پرده سبز حذف میکنیم، اینجا با رنگ آبی آسمون اعدادش رو جوری تنظیم میکنم که خیلی جاهای دیگه تصویر هست. مثلا شلوار من آبی بوده یکم تأثیر گذاشته روش، ولی خب
میتونم یکم باش بازی کنم، شادوهاشو کم و زیاد کنم و توی بخش مت کلین آپ هم یه مقداری چوکشو بالا ببرم که این حاشیه ها هم حذف بشه. خب برای اینکه باز تمیزتر درات به خود همین اولتراکیه میتونیم یه ماسک بدیم تو همین هول و هوش آسمونا. نمیخواد خیلی دقیقم اینجا رو حذف کنم. الان آسمون من از بین رفت با افکت اولتراکی. این مرحله. حالا من میام تصویرم میارم بالا، یعنی لایه های فیلم رو یه لایه میارم بالا، لایه ویدیو رو، و یه افکت یعنی یک حالا ماه میارم، یک تصویر از ماه دانلود کردم و یه سری ستاره اینا رو اضافه میکنم. باز یه لایه دیگه بیارم بالا، یه همچین ماه باحالی مثلا اینجا گذاشتم. خب اگر که افکت های تبدیل شب به روز رو اضافه کنیم میبینید که این ماه در واقع با اون افکت ها اعمال شده، ولی من بعدن میام و این سه تا لایه رو نست میکنم که این ماه رو با اونا نبینیم. خب الان ستاره ها رو هم اضافه میکنم، جانمایی میکنم لایه‌مو. میخوایم آسمونمون آسمون شب بشه. یه مقداری باید با اینجا بلند مود اوپاسیتی لایه ستاره بازی کنم، بیام مثلا بلند مودشو بذارم روی اسکرین یا شاید اوورلی که اون ستاره ها درخششش دیده شه، ما هم از بین نره. میتونم یه موشنی به ستاره ها بدم، مثلا اینجا پوزیشن و روتیشن بدم و بذارم تو نقطه اول، یه ذره جلوتر پوزیشن روتیشن رو بچرخونم، یه بازی بهش بدم که این ستاره ها در واقع حرکت داشته باشن اگر که نگاه کنین توی آسمون. خب حالا فیلم منم خودش یه لرزشی داره که اینم باید بعداً درستش کنیم. اگر که این دوتا لایه رو روشن کنیم، تأثیر لایه رنگ و نورمون رو روی این کار ببینیم. خیلی سنگین شد، سیستم داره خیلی سخت نشون میده. خب من این سه تا لایه بالا رو نست میکنم که در واقع اون ماه از بین نره. این تصویر در واقع شب منه فعلا و ماه هم اینجا. حالا میتونیم یه ذره مثلا رنگ و نور ماه رو یا ستاره ها رو کم کنیم که خیلی متناسب بشه، تو چش نزنه به این تصویر ما اینجا بیاد، چون این انقدر تاریک شده اونم خیلی بی ربط بهش نباشه. اما کاری که اینجا باید بکنیم اینه که لایه‌مون خیلی، تصویرمون خیلی، ویدیومون میلرزه. این اصلا جدای از این که بخوام من اینجا کاری انجام بدم، قبلش بیام لرزش رو برطرف کنم با افکت وارپ استابیلایزر. اینجا میام وارپ استابیلایزر رو بهش میدم به لایه فیلم خودم تا این مشکلم حل بشه و وارپ استابیلایزر هم خیلی اینجا اذیت نمیشه، چون یعنی تصویر من رو تغییر آنچنانی نمیده، همونطور که دید خیلی اسکیل بهش نداد. یه حرکت ریزی داره که اون حرکت شاید با حرکت همون ستاره ها توجیه بشه. خب من این دوتا لایه در واقع شب رو هم بهش میدم و برمیگردم اینجا میبینم که چطوری شد. اگر که یه رندر بگیرم خواهید دید که چجوری شده. حالا هم تو نستش هم توی لایه خروجیش یه رندری میگیریم و بعدش ببینیم که چی شد. تو روز فیلم میگیرن، تو نرم افزار تبدیل میکننش به شب. ای کرک، این تکنیک رو تو خیلی از فیلم ها دیدی. خب اینم از نتیجه کار ما. امیدوارم از پس ادعایی که کردیم بر اومده باشیم. از لحاظ تولیدی خیلی وقتا به مشکل میخورید که توی شب چجوری ضبط کنید. این یه راهه، دی فور نایت. دیدید که میشه توی نرم افزار پریمیر هم انجامش داد. سخت نگیرید، برید و کارهای خفن بسازید. Everybody know.